راجع به زبان بهمون گفتی. خب تو به عنوان اولا که کسی که معلم زبان انگلیسی هستی و زبان انگلیسی رو بلد هستی، بهمون بگو که گفتی قبل از اومدن به مکزیک زبان اسپانیایی بلد بودی. یاد گرفتن زبان اسپانیایی برای تو چه چالشایی داشت؟ سخت بود، آسون بود؟ به عنوان کسی که زبان اول و زبان انگلیسیش خیلی خوبه چه جوری بود؟ و کلا چه توصیه‌ای می‌کنی برای افرادی که میخوان بیان مکزیک یا کلا آمریکای لاتین؟ به خاطر اینکه زبان اسپانیایی دومین زبان دنیاست بعد از انگلیسی، زبانی که خیلی صحبت میکنن و خیلی زبان پرکاربردیه. یعنی حتی اگر کسی اینجاها هم نخواد بیاد ولی بخواد زبان اسپانیایی بلد بشه، خیلی کمک کننده است براش. بهمون بگو که پروسه و روند یاد گرفتن زبان اسپانیایی برای تو چجوری بود؟ مرسی. من اصلا نه فکر میکردم که بتونم زبان اسپانیایی یاد بگیرم، نه علاقه ای داشتم و نه هدفشو داشتم. یعنی اینم بگم اصلا تصور نمی‌کردم. اگه که من 7 سال پیش میگفت تو قراره چند سال دیگه تو محیط اسپانیایی زبان کار کنی، زندگی کنی، صحبت کنی و راحت باشی، اصلا میگفتم امکان ناپذیره، چون که انگلیسی رو من از بچگی یاد گرفتم. مامانم معلم زبان بود، توی خانواده‌مون همه معلمن. برای همین من از بچگی که مثلا زبان رو یاد بگیری، من فکر میکردم که نه دیگه نمیشه که من توی 20 سالگی یا توی دهه سوم زندگیم بخوام به زبان جدید رو از صفر یاد بگیرم، اونم زبان لاتین. و بعد حالا یه مدت دیدم که من واقعا برای اینکه بتونه کارم را بیفته مجبورم. یعنی اینم بگم که من واقعا دلم نمیخواست اون اوایل، بعدا علاقه پیدا کردم و عاشق شدم و گفتم یاد بگیرم که با مردم بتونم راحت صحبت کنم. ولی اون اوایل اصلا قصدشو نداشتم و به اجبار، برای اینکه دیدم واقعا اینجا باید یاد بگیری، یعنی واقعا برای اینکه بتونی راحت کار راه بیفته. و جدا از اون به خاطر حالا احترام به مردم، اگه میاد اینجا باید یاد بگیره، ولی برای فرصت‌های زندگی همه چی، ویزا گرفتن و همه چی باید یاد میگرفتم. و تو محیط بودن خیلی خوب کمکم کرد، چون من بالای 12 ساعت در روز داشتم اسپانیایی میشنیدم و چاره‌ای نداشتم جز اینکه یاد بگیرم و چاره‌ای نداشتم جز اینکه صحبت کنم با آدم‌ها به اسپانیایی. آدمای اطرافم صحبت نمی‌کردن به انگلیسی و خیلی کلمه شروع کردم. مثلا 1 تا 10 بلد بودم بشمرم، فعلای خیلی معمولی. خیلی قدم به قدم رفتم جلو. مثلا بعد 6 ماه من یادمه که مثلا آدمایی که صحبت می‌کردن یه سری کلمه از حرفاشون متوجه می‌شدم. بعد ماه فکر کنم 7م یا 8م بود که دیگه واقعا یه چیزی توی ذهن من گفت ملیکا تلاش کن حداقل یاد بگیری، یا تلاش کن صحبت می‌کنن به حرفاشون گوش کنیم. مثلا چیزی که فکر می‌کنم برای من سخت بود این بودش که من هر 2 ماه یه بار 3 ماه یه بار داشتم کشورمو عوض می‌کردم و اسپانیایی توی هر کشور آمریکای لاتین لهجه خودشونو دارن، کلمات خودشونو استفاده میکنن. بلد که باشی تو همه کشورها میتونی صحبت کنی، ولی خب برای من فکر کن دارم یه یاد میگیرم، بعد مثلا میرم کشور بعدی و میگن نه ما اینجا به این نمیگیم، اینجا به این کلمه اینو میگیم. برای همین اینم خیلی ذهن منو اذیت میکرد. ولی بعضی کشورها تون صحبت میکنن، بعضی کشورها راحت صحبت میکنن. من میتونم بگم بعد از 9 ماه یا 9 ماه 10 ماه من خیلی مثلا فقط به زمان حال کلمه میتونستم جمله بسازم، فقط به زمان حال صحبت میکردم. بعد کم کم حالا اعتماد به نفسم، چون اینجا خیلی هم تشویقت میکنن. خوبیش اینه تو رو قضاوت نمیکنن، وقتی ببینن که داری یاد میگیری انقدر تشویقت میکنن و حمایتت میکنن. و من واقعا یعنی اعتماد به نفس کم گرفتم و گفتم که باشه من میتونم، من تلاش میکنم. و کم کم این فعل ها رو که فعلاش به نظرم سخته نسبت به انگلیسی، گذشته و آینده یاد گرفتم و دیدم که خیلی چیزا به فارسی شبیه. اولین چیزی که به نظر من هیچ وقت کلاس اسپانیایی نرفتم، نه زمانشو داشتم نه چیزی، زمانشو نداشتم. هیچ وقت من کلاس اسپانیایی نرفتم، ولی خب تو محیط همش بودم. و یه چیزی که باعث شده که بدون کلاس یاد بگیرم اینه که اینا هر چی که میگن و مینویسن، یعنی خوندن و نوشتن، هر دقیقاً چیزی که تو بخونی همونه، اگر بتونی تلفظ کنی همونه، تلفظ متفاوتی نداره. و برعکس مثلا فرانسوی یا انگلیسی که تو مثلا مینویسی نایت بعد میخونی نایت بعد مینویسی نیگهت، ولی اسپانیایی اینو نداره و هر چی که میگن مینویسن. و این یه پوان مثبته. لحاظ گرامری هم چند تا چیز شبیه به فارسی دارن که مثلا ما توی فارسی مثلا میگیم من میتونم، اگه بگیم میتونم چون ام آخر داره لازم نیست دیگه بگیم من حتما، یا میتونی یعنی تو میتونی.
شما میتونی، ولی تو انگلیسی خب بگی can باید حتما پروناون استفاده کنی اول شخص، مثلا بگی I can, you can, he can. اسپانیایی هم همینه، مثلا puedo, puedes، اون بعد از فعل ها اسمش چه یه چیزی میاد که ضمیره فکر کنم. ضمیره. اگر اشتباه نکنم. بعد خیلی شبیه به فارسی بود برای من، برای همین یعنی سری چیزا هم بود دیدم که شبیه انگلیسی نیست ولی شبیه فارسیه. یا خب بسیاری از کلمه‌هاش که با ال شروع میشه از عربی میاد و بسیاری از کلمه‌هاش هم شبیه انگلیسیه، مثل موتیویشن، موتیواسیون، یعنی اونم یه دایره طولانی از لغتایی که دقیقاً اگه انگلیسی بلد باشی میتونی همونو با یکم تفاوت به اسپانیایی بگی. اینا همه کمک میکنه. چیزی که به نظر من بیشتر از همه کمک میکنه که زبان شیرینیه، واقعا میچسبه به آدم و به نظر من یعنی کسی من نشیدم که بگه اسپانیایی گوش بده و لذت نبره، در صورتی که مثلا دوست که فامیلای من که آلمان زندگی میکنه میگه این آلمانی خیلی نچسبه مثلا، ولی اسپانیایی زبونیه که میچسبه و تو لذت میبری از اینکه گوش کنی و حالا با آهنگا و حمایت مردم و اینا. به نظر من تو هر سنی، من حتی ایرانی توی شیلی دیدم و که در دهه 40 زندگیشون اسپانیایی رو یاد گرفتن از 0 به 100 و میگم واقعا اصلا به سن هیچ ربطی نداره و به نظر من کسی که بخواد میتونه، زبانیه که واقعا میشه راحت یاد گرفت. ملیکا راجع به غذا صحبت کردیم، به هم بگو که غذای مکزیکی برای تو طعمش چجوریه؟ غذای مکزیکی رو دوست داشتی اومدی؟ چیزی که خیلی رایجه اینه که ما میدونیم که غذاهای مکزیکی خیلی تندن و نمیشه خوردشون، ولی تو به ما بگو که غذاهای مکزیکی از نظر تو چجوریه؟ اصلا تو خونه چی درست میکنی؟ غذای ایرانی درست میکنی؟ غذای مکزیکی درست میکنی؟ مواد غذایی غذاهای ایرانی اینجا پیدا میشه نمیشه؟ من اول قبل اینکه توضیح بدم یه ولنتینا بهتون نشون میدم با یه طحین. البته سس تندم دارم، هابانرو هم دارم، ولی بعضی موقع. حالا من اینو بگم که من تو ایران که بودم که به شدت گوشتخوار و جیگرکی و نمیدونم اینا بودم. حالا من الان چند وقت گیاهخوارم ولی صحبتامو فرای گیاهخواری بشنوین. حالا کسایی که گیاهخوارن که شاید بهشون کمک کنه، چون من گیاهخوارم دارم یک چیز زندگی میکنم، ولی این فرای این که گیاهخواری یا نیستی. مکزیک خب معروفه مثل ایتالیا، درسته؟ مثل ایتالیا و ایران هم همینطور، ولی پرچماشون هم شبیه هم، ایران، ایتالیا، مکزیک. غذاهاشون هم معروفه و مکزیک هم کلا توی آمریکای لاتین تشکیل به یه غذای مثلا بولیویایی، مثلا غذای مکزیکی خیلی معروفه دیگه. مکزیک هم رستورانتی که همه جا هستش و بیس مکزیکی ها خب ما توی ایران برنج رو داریم، اینا ذرته، برای همینه که تورتیاها نون ذرت که درست میکنن معمولا گرده، حالا اینجوری میذارن روش بذارم نون ذرت، ممکنه مثلا کلوف باشه میشه سوپس، بعد تا میکنن میشه تاکو، میپیچن میشه بوریتو. اینا نوعای انواع اقسام مختلف داره، بیسشون ذرته و همینطور لوبیا خیلی دارن. حالا ذرت هم انواع اقسام داره، یعنی من فکر می‌کنم ذرت فقط زرده، بعد دیدم آبی داره، سبز داره، قرمز داره، بنفش داره. بیسشون اینه، خب یعنی اون پلوها رو ندارن و ممکنه خب ما از ایرانیان خیلی دلمون پلو خورش بخواد. اینا خب انواع اقسام گوشت دارن، از گوشت خوک گرفته تا گوشت‌های مختلف، انواع اقسام سبزیجات، مثلا نوپال کاکتوسیه که من دفعه اول برام طعمش یکم حالت ترش‌تر داره، طعمش برام جدید بود و بعد دیگه الان خیلی دوست دارم و دارم صبح نوپال درست کنم و در کل من فکر می‌کنم که خوبیش اینه که تنوع وجود داره، به خاطر اینکه خودشون انواع اقسام غذاها دارن و خودشون تو استان‌های مختلف، مثلا غذای اوآحاکایی، غذای مورلوس، غذای یوکاتان، و این خوبه که تنوع غذایی وجود داره و تنوع انواع اقسام سبزیجات و گوشت‌ها و تو مثلا بوریتوتو یا سوپتو یا تاکوتو میتونی هزار مدل سفارش بدی و درست کنی. این برای من خیلی هیجان انگیز و خوبه، اینکه آزادی انتخاب داشته باشم و چه گیاهخوار باشه چه گوشتخوار. الان میگم هر جایی که من از این لحاظم راستش بخوام من خیلی راضیم که اینجا انتخاب کردم، چون واقعا اصلا من لازم نیست برم رستوران گیاهی، با اینکه پره، رستوران گیاهی هم واقعا وجود داره، پر از گزینه‌های غذایی و من لازم نیست که برم هر رستورانی که برم گزینه دارم، انقدر اینا سبزیجات
متنوعی دارن یا حبوبات متنوعی دارن که گزینه غذایی به نظرم برای هر کسی با هر سبک غذایی دارن. از اون ور خب انواع اقسام فلفل دارن، چیله دارن و خب غذاهاشون تنده، ولی به نظر من مثل هند نیست. یعنی اینجا انگار سس تند رو میذارن کنار غذا و تو میتونی انواع اقسام سس تند هم هست و تو میتونی اضافه کنی. یعنی اکثر رستوران ها، اگه من اشتباه میگم شما منو تصحیح کنید، اکثر رستوران ها غذا رو دارن و بعد تو سس رو به این غذا اضافه میکنی. خود غذاهاشون یا خود گوشتاشون تند نیست مثل هند که تو نتونی حس کنی، بلکه تو معمولا سس رو میارن و تو این سس رو میریزی رو غذا و امتحان میکنی. اگه نخوای نمیکنی. من الان تحملم خیلی بالا رفته چون خودم دلم میخواد، چون تندی کلا برای ما خیلی چیزای خوبی داره، کلا مقویه و من الان اینجوری دونه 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 مثلا میریزم، نمیتونم سس رو خالی کنم، دونه دونه میریزم و الان اصلا اینکه یک کم تندی داشته باشه رو دوست دارم. خب بدن ما عادت میکنه، ولی هنوز نمیتونم خیلی تند تبنه رو مثلا بخورم یا خالی بخوام فلفل بخورم، ولی یک کم دوست دارم که بریزم روی غذاها. و خود من غذایی که درست میکنم به شکل من عاشق آووکادو ام، دیوانه آووکادو ام و صبح مثلا من همیشه حالا چای متمو دارم یا قهوه‌مو دارم و همیشه بعد از اینکه حالا میوه های و فصلش هم که بشه، الان فصل بارون که میاد من میگم فصل منگو و آووکادو دیگه، همه جا میریزه و من مثلا صبح یه ظرف میوه میخورم و بعد گواکاموله درست میکنم که آووکادو رو با پیاز و گوجه قاطی میکنم و بعد روش لیمو و نمک و فلفل میریزم و یکم طحین و یه چیزایی دارم به اسم توتوپوس، نونای ذرتی اینجوری سرخ شده، یه سه گوشیه مثلا از اونا میزنم توش، نون معمولی میزنم توش. من خودم غذاهامو راش بخواین هنوز من پلو درست میکنم، آشپزی که میکنم پلو درست میکنم، بعد حالت کاریتور مثلا عدس و یا لوبیا، چون تو مغازه‌ها همه چی پیدا میشه. غذای ایرانی، چیزای ایرانی واقعا انتظار من ندارم توی مغازه‌های هندی یا چینی. توی شهرهای بزرگ، توی شهرهای کوچیک اعتمادش خیلی کمه. موادی مثل من یه بار تونستم توی مغازه هندی لپه پیدا کنم، چی بگم مثلا من از آمریکا اینا که میان مثلا میگم برام رب انار بیارن یا زعفرون وجود داره ولی گرونه ولی هستش و با مال ما فکر می‌کنم عطرش اینا فرق میکنه. مواد غذای ایرانی واقعا خیلی نیست، یعنی چون نزدیک آمریکا و کاناداست. اگه دوستی خانواده‌ای دارین سالیانه ماهانه بگید براتون یا بفرسته یا بیاره، ولی واقعا دسترسی راحت به مواد غذایی ایرانی نیست به نظر من. ولی من خودم خب عادتم کردم با حبوبات مختلف و سبزیجات مختلف قاطی می‌کنم، حالت کاریتور، چه حالا لوبیا باشه چه عدس باشه چه نخود باشه، و با سبزیجات انواع سبزیجات مختلف، با پلو و سالاد. من معمولا غذاهام اینجوری، یعنی پلو رو من هنوز ایرانی پلو رو دارم و اگر که زعفرون نداشته باشم زردچوبه میریزم که مثلا زرد بشه و ولی این مدل غذا درست کردن من هنوز که هنوزه، اینکه بخوام مثلا در 3 سال الان فکر می‌کنم چه جالبه، هنوز عادت نکردم که بخوام نون بخورم یا مثلا بیرون میرم چرا مثلا تاکو میخورم، ولی اینکه بخوام خودم تورتیا بگیرم و داغ کنم یا حتی درست کنم و بعد توش مواد بریزم، نه هنوز که هنوز خودم انگار عادتم با اون پلوه مونده. ولی راضیم. همین خیلی حرف زدم. ببین دقیقاً ملیکا راجع به این که میگی تو حق انتخاب داری برای اینکه غذایی که میخوای بخوری رو بجز معدود غذاهای مکزیکی، مثلا پوسوله غذایی که توی چی میگن توی اون آبش، توی اون سوپش، آشش، آره توی اون این تندیه رو اضافه کردن. اما بقیه غذاها، اکثر غذاهای مکزیکی تو حق داری، تو خودت میتونی انتخاب بکنی که چقدر تند میخوای بخوری و یه کسی که مثلا مثل همسر من 4 تا قاشق سس تند میریزه میتونه اون غذا رو بخوره. یه کسی مثل من که قطره چکون سس میریزه میتونه اونو بخوره. یعنی خوبیش اینه. ملیکا صحبت پایانی به همون بگو که چیزی بود که دلت میخواست راجع به مکزیک زندگی کردن توی اینجا بگی که توی صحبتانمون انجام ندادیم، یا چیزی هست که بخوای اضافه بکنی؟ اهمیت زبان اسپانیایی رو اگر تا الان
جفتمون نگفتیم اینو بگم که مثلا اگه آدمی داره از صفر میخواد بیاد مکزیک، واقعا اولین چیز زبانه. یعنی مخصوصا اینجا چون انگلیسی خیلی استفاده نمیشه، مگر اینکه تو توریست کار کنیم، ولی اونم باز بیسشون باید زبان اسپانیایی باشه. به نظر من زبان اسپانیایی که بلد باشین واقعا فرصت رشد دارین الان در حال حاضر توی این کشور. و همینطور علاقه به فرهنگ دیگه. خب ما انقدر متفاوتیم، استانداردهای زندگی هم متفاوته واقعا، ولی اگر علاقه به فرهنگ لاتینوها و یا حتی اگر علاقه به دونستن راجع به فرهنگشون داشته باشین و یادگیری زبان اسپانیایی که دیگه چی میگن مبتدی ترین چیزیه که برای زندگی توی اینجا لازم دارین، به نظر من میتونین که زندگی خوبی داشته باشین. و جامعه ایرانی داخل مکزیک هم جامعه کوچیکیه، ولی تا الان من چیزی که شناختم و به خاطر حالا فضای مجازی خیلی به من پیغام داده میشه و خیلی توی استادهای مختلف ایرانی شناختم، خیلی ماهن واقعا. چه کسایی که دانشجویی اومدن، چه کسایی که ازدواج کردن اومدن، چه کسایی که کاری اومدن، چه ایرانی هایی که توی آمریکا و کانادا زندگی میکردن و بعدش تصمیم گرفتن که بیان و مکزیک زندگی کنن. من واقعا اکثرا از ایرانی های اینجا خوبی دیدم و خیلی کمک میکنن به هم دیگه و اونم خیلی جذاب. Vamos a hablar un poco español. Sí, claro que sí. ¿Te gustaría decir algo a los mexicanos que estás viviendo aquí o a los hablohispantes sobre tu vida aquí en México o cualquier cosa que te gustaría? Yo la verdad la única cosa que quiero decir es agradecer, ¿no? Agradecer porque ellos siento que son personas muy abiertas y somos muchos inmigrantes aquí en México, de todas partes del mundo, desde Japón y China hasta toda Latinoamérica y ahora de Medio Oriente, de India, de muchos lugares del mundo, de Estados Unidos y Canadá, que ya es gentrificación, yo pienso. Y quiero agradecerles, la verdad, porque como una extranjera que viene desde muy lejos, me siento tan segura, tan amada, tan abrazada aquí en tu país. Y muchas gracias siempre por darnos oportunidad de respirar y vivir aquí en tu tierra y por compartir su vida, su cultura por nosotros, por no tener, como no ponernos como un, como digo, o sea, a veces siento que en mi vida de trabajo y en mi vida normal no me ven como una extranjera, me ven como uno de ustedes y eso me ayuda un montón emocionalmente para sentir que bueno, estoy aquí, un día voy a ser mexicana o también respetar más y amar más a su vida, a su cultura y agradezco mucho su amistad y su amor y apoyo siempre. خب این بود ویدیو امروز. امیدوارم که دوست داشته باشید، این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر بیشتر میخواین راجع به مکزیک بدونین لطفا کانال من سابسکرایب بکنین. اگر سوالی راجع به مکزیک دارین لطفا توی کامنت ها بنویسین و شب و روزتون خوش. تا دیدار بعدی، خداحافظ.